السلام علیکم. در دیگه ویدیو خوش اومدید دوستان. مهمانایتون بخیر. من تک از کجا آمده گیر نشین بار داخل از این ویدیو بگم. علی نمیگم، علی اگر بگم ویدیو خراب میشه. خب چرا خراب میشه؟ این رقم که مطلب و شما بعد دیگه ویدیو رو سیل نمونید. سیل سونم اسکیپ کده بود. پس اون باشید داخل از ویدیو را که مهمانایت از کجا آمده और मैंने इस वीडियो कस्टमर के से नमस्कार करी बस तो सब मालूम है फिल्टर मैंने نمیگفتم واقعا زایمونی بگیرید نه ما کلانچ میگیرم توی جات جوره بخیر نه خوب نیو چرا زکام پیشو بیگاش اینا ایش خومو یک دا رای کدنی اینا ایش کلاس خون تازه درزه گرفتم اینو وار کردم دیگه برایش من خلاق واسم شو یار حال سلام جهان خلاق خود بعد باش ایش رقم خوب رفتم عتی من کش دیگه ما تسمع تسمع ایش تمشا بدك ايش هو خدر آفرین زهیر آها گر بچه داره بسافی جای تصبیح سلوات آن آفرینشون میگیست یعنی دستا شوروای بود که داشت برای سلوات گرفته بوده دیگه این رو خواهر بخواهده تو فیلم چکنم خوش بخواهده ليه تفاح بسخن ليه تقدر خمس كوب نانا مشتني انا مش فعلا ترايشي جدا سكري هو چیز کم نبود سخت منده نه چیز دخیل گوشت اونجا سلات های من ریشته سلات क्या है इसका नाम मेरी नान रहे थे आई खुदा अब्बा चांदेल शर्दी होने की नहीं मित्र मेहमानाई में अली मदद मोमरो सलावत तश्ती मुतकिली दिन कहानी वो सलावत बुदक मज़मनानी में शोरवा पुख्ता कदा बुद मतलब पैसे इस ननेम ददा बुद जोर कदोशी दादे में कदा बुद बस मेहमान आज ब्रो मारते के पांच खानदक उन्हें खानदाश बस जगह मुनान रहा शुरू कर दी फैमिली वाला वो दे देगा था ना बस हम तक खबर नहीं करना ने इसमें बगैर पादरिंग सऊजी देगा जुनिया दस्तरखान खाली नहीं है तब हर दस्तरखान शमो सऊजी ज़रूर में करनी ठीक है अगर इस वीडियो में खुश में आए ज़रूर लाइक सब्सक्राइब शेयर करें और कमेंट लाजमी भी दें بعد دوستا جایش مو خالی دیگه موجهش من نوجان منی خدا مشکل تمام حل کنه از مور هم دیگه پس نهایش مو دیگه کامنت کنین کامنت برین ضرور محتوا خانم آدم خوش میشه گفت فیگو کس کامنت منه اگه مسیج برای آدم میله آدم چقدر خوش میشه گفت کس احوال پرسی آدم رو نه آدم چقدر خوش میشه شما یک کامنت برین یک لایک کنین مام خوش یک دو پیش مم نموردم زو لایک کدو کامنت کدو یا سابسکرایب کدو ایزی یک بटन ردی لایک میشه یک بटन ردی سابسکرایب میشه یک های لکای کن کامنت میشه بس این طرح خود است اینیم که است شب است صلوات متش تک نان خورده شد متى ختم دیگه وجود نه بس ما اینا رو که است اینجی دونات شروع کردم for the first time
از این شما نشان میدم خب که دونت من بال ماده زیاد رایش نماده چرا که اونا کم زر نازک بوده و نیم گنته از نپورا نشته من ویدیو را کردم چرا که فرست تایم خود من از من ویدیو دیگه کس را تو خدا در وجود خدا بودم هم زوجه میترسته دیگه بس از ما باشین تاخیر از این ویدیو را که این دونت از من چرا مایه چرا نمایه هم ما باشین دیگه خود دوستان این دوستان این فول سافت شده نشان دست کنم چرا جور نمیتونین؟ نمیتونیم ما از دیستم میخ سافت یکی ما خدا مجر ایش نمیله نمیله دیگه خوشمو ریزین تمیاله مو یاد داری نمیله یاد دارین تا درو دیگه جورش داریم خبر نیم مزهش چرنگا باید شکلش قدر روست نماده رایه دیگه خود چند میلم برای تو میلم باوری باب بیخون زیاد سافت شده مالی فول سافت این دونت های اینی تر شده دیگه این ما ساید چینج کردم بس این زیرنگا شده اوه ایش رو چینج کردم خب خیر ما تایید رایسته کنم باید تومه ورساش روغن زدره بسراخ بیم سراخ بیم دوستا اینی چی شده؟ اینجی نشن؟ این کامرامین مکان که دوست انسانیه یعنی فول سافت شده nice talking. Why not plastic में डस्टबिन में? دیگه زوزو اینا سکوب شد چرا که اینا فول زیاد انتر وزنش ندارن خبری؟ مجهشون ندی سادیا روز توی دتا بیرنین چی؟ کم اساس فکر؟ میگی پیش بگر پس بگر اونا تو که اینا ای رو اوتر کسی نک او رو اوتر خوب هاي ما تو ده سادیا خوش كده تو پتلا کده تو اسمع بینو آدم که ولد فکرش جورنا انتر این ولا شکلام مدر بشه خون این دانایش تو پراخ شده جیم که است مو چاکلیت تر جور کده ریسته چاکلیت کده است ازیدی چاکلیت جورنی خو که چاکلیت یک دن دیگه گرفته سیل کنسته نمیشه چاکلیت دایی گرفتم بیسیکلی اگر بگم 4 دنه زدور نگر اینا دوستایی جیم که است ما اینی چون چاکلیت ندارم يفول زيادة ولكن ما جربت يفول زيادة تاعو شيء وقت إذا قبل الشيء يفول زيادة صرف عرض كارا كد خمير ماي خمير كد
دیگه چوکلت که شما هرچه داخل انداخته میتونم از مو یاد بگیریم. از مو یاد بگیریم. دختر برارو بگیر. از مو یاد بگیریم. از مو یاد نگیریم. از مو بهتر یاد بگیریم. دانوازوری نه یا. از ما خواهد تفاوت داشته. اینش دیاد پرفکت جوسته. اول نیش که تو دی. پرفکت. پرفکت. دیسکول مون پرفکت. نه پرفکت. ما توی یک رقم بازی نی. پلیت شریعه میگیری. اون جزیات پلیت شریعه میگیری اون جزیات. پلیت خرچم کو. چیزا میشنه مایله. دو دانشته اونجا ماند. جاید. خداستا اینی مثل دونات چیز ما که ماجور بگر. اینه دیگه دونات ما. آره ما بورم یکی دنده. کیره بیدم. سری برای خدا که میخوام نمیگفتم روغن زایمانی. بگر یک دنه. ما کلانچ میگیرم. اینی دیگه دن بگر صدره. سایتا بیر خیلی دیگه مثلا. کتشتم. وش بورم میخوام دیگه اسمع بدیم. بگر نه در نماز خانده. نه نماز خدا. التي بالنماز ما يرادي خير تبغى صورة ما أدري خلاص بخرجنا ما زدار ما تك ما أدري خوش أنا أنا ما زدار بطلع ها نادي تو كرفتي نه زينتهم كرفتها يعني كرفتها ما مو خلاص ما بابي آن بگر سام خورده سکینه زناد گرفتی تو بگر ما خود مش نخوردن تعمیالی بگر دیگه بگر ها لا بس یک دم کدوم دیها کدومی کیه کدوم سی بخور خيره بس بگر خيره بگر خيره بگر لا بس بگر دیگه من دانه ما جور مینال کن أنا بعض برون ده كم ده برار خوب لا تاي برار خوب دم كده بابي خسيت أنا من ده خوب روزي اسمه وش هذا